سلام. در این ویدیو همراه با هم به سفری در تاریخ اندیشه میریم و از یونان باستان تا قرن 20 به کمک بررسی افکار و اندیشه فلاسفه و متفکرین بزرگ این دوران به فهم و تعریف ساده‌ای از فلسفه اومانیسم یا انسانگرایی میرسیم. به شکل کلی و خلاصه میشه اومانیسم رو اینطور تعریف کرد که اومانیسم جهانبینی فلسفی و اخلاقیه که ارزش و توانایی انسان رو به عنوان موجودی که میتونه دنیای خودش رو به جایی بهتر تبدیل کنه به رسمیت میشناسه. از دیدگاه این فلسفه انسان موجودی به ذات ارزشمند و با این شکل فکری انسان رو تشویق میکنه به تفکر آزاد، پرسشگری و جستجوی حقیقت. در ادامه برای درک بهتر این فلسفه بهتره که نگاهی بندازیم به تاریخچه اون. تاریخچه مختصری از اومانیسم. ریشه‌های اومانیسم در دوران باستان. ریشه‌های اومانیسم رو میشه در یونان باستان پیدا کرد، جایی که متفکرانی مثل سقراط، افلاطون و ارسطو تاکید می‌کردند که آزادی در فکر، طرح پرسش‌های اساسی و تلاش برای پیدا کردن حقیقت همگی بسیار ارزشمندند. در این دوران بود که انسان برای اولین بار در مرکز توجه قرار گرفت و عقل به عنوان مهمترین ابزار شناخت معرفی شد، چرا که تا قبل از اون دیدگاه‌های رایج نقش انسان رو به عنوان موجودی ترسیم می‌کردند که یا تابع خدایان و موجودات فراتبیعی بود و هیچ قدرتی برای تعیین سرنوشت خودش نداشت، یا مجبور به پیروی از قوانین از پیش تعیین شده‌ای بود که خدایان یا نظم کیهانی به وجود آورده بودند و یا اسطوره‌ها و باورهای مذهبی بودند که نقش اون رو در جهان تعریف می‌کردند. سقراط فیلسوف یونانی با روش پرسشگری خودش که گفتگویی بود بر اساس پرسش و پاسخ‌های متوالی برای رسیدن به یک نتیجه منطقی، انسان رو به بازبینی در تفکرات و نظراتش تشویق می‌کرد، کاری که امروزه اون رو به عنوان تفکر انتقادی میشناسیم. همینطور اون به خودشناسی به عنوان مسئله و دغدغه‌ای بسیار مهم نگاه می‌کرد، فرآیندی که از نظر سقراط انسان به کمک اون میتونه نسبت به ارزش‌ها و توانایی‌هاش آگاهی و شناخت پیدا کنه. ارسطو فیلسوف برجسته دیگه یونانی با استفاده از ایده ها و نظرات فلاسفه قبل از خودش، علل خصوص سقراط، میگفت که انسان با استفاده از عقل خودش همراه با آموزش توانایی این رو داره که به پتانسیل کامل خودش دست پیدا کنه. پایه‌های تفکر اومانیستی در روم باستان. سیسرون، خطیب، سیاستمدار و فیلسوف رومی که از چهره‌های برجسته دوران باستان هم هست، در آثارش مفاهیمی مثل وظیفه مدنی و فضیلت اخلاقی رو مطرح میکنه و مورد بحث قرار میده. از نظر سیسرون انسان موجودی با ارزش ذاتی که دارای عقله و همچنین موجودی خلاق. همینطور اون در نوشته‌هاش در مورد مفاهیم و فضیلت‌هایی مثل شجاعت، عدالت، اعتدال و خرد صحبت میکرد و مردم زمان خودش رو به مشارکت فعال در زمینه فعالیت‌های سیاسی و اجتماعی ترغیب و تشویق می‌کرد. سنکا، یکی دیگه از فلاسفه برجسته رومی که از چهره‌های برجسته مکتب رواقیون هم هست، اعتقاد داشت که انسان به وسیله عقل خودش میتونه به سعادت و خوشبختی واقعی برسه. مارکوس اورلیوس، امپراتور رومی و فیلسوف برجسته دوران باستان، در کتاب خودش به نام تأملات میگه که خودشناسی نقش محوری و مهمی در زندگی انسان بازی میکنه. او میگه که خوشبختی و زندگی معنادار با درک شناخت و احساسات، افکار، تفکرات و انگیزه هایی که هر فرد در درون خودش داره به دست آوردنیه. اورلیوس در تأملات خودش مینویسه زندگی انسان چیزی جز زنجیره‌ای از افکار او نیست و خوشبخت یا بدبخت بودن ما نه در اشیا بلکه در نحوه نگرش ما نسبت به اونهاست. اورلیوس همچنین میگه که انسان توی شکل‌دهی به سرنوشت خودش نقش مهمی داره و باور داره که انسان به عنوان یک موجود آزاد میتونه تصمیم بگیره که چطور به اتفاقات زندگی خودش واکنش نشون بده. اون مینویسه که اون چیزی که ما رو آزار میده نه خود اتفاقات زندگیه بلکه تفسیریه که ما از اون اتفاقات داریم و ما قدرت این رو داریم که با انتخاب نوع نگرشمون به اتفاقات حسی رو که نسبت به اونها در ما به وجود میاد تعیین کنیم. و به این شکل بود که فضای پرسشگری و پویایی که در اون دوران به وجود اومد به انسان اجازه داد تا از زیر سایه خدایان و اساطیر بیرون بیاد و این سرآغازی شد برای ظهور دیدگاه انسانگرایانه. جنبش اومانیسم در دوران رنسانس. در اواخر قرون وسطا زمزمه‌هایی از تغییر در اروپا شنیده میشد. در این بین ایتالیا آماده بود تا شاهد طلوع دوران جدیدی باشه، دوره‌ای که امروزه ما از اون به عنوان رنسانس یاد می‌کنیم. در این دوره اومانیسم به شکل جنبشی فکری و فرهنگی در اروپای اون زمان سر برآورد. ایتالیای اون روزها مرکز اصلی این تغییر و تحولات بود. بین قرن‌های 14 تا 16 میلادی ایتالیا شاهد احیای میراث فرهنگی و فلسفی یونان و روم باستان بود، میراثی که بر اساس مرکزیت انسان در جهان و قدرت عقل در فهم اون شکل گرفته بود. در ادامه به بعضی از مواردی که باعث شکلگیری این اتفاق شد اشاره میکنم و همراه با هم اونا رو بررسی میکنیم.
سقوط امپراتوری روم شرقی بیزانس. سقوط قسطنطنیه در سال 1453 به دست عثمانی‌ها نقطه عطف مهمی در شکلگیری این اتفاق بود. به این دلیل که بعد از سقوط امپراتوری روم شرقی موجی از پناهنده‌های یونانی به سمت ایتالیا سرازیر شدند که همراه خودشون گنجینه‌هایی از دست‌نوشته‌های باستانی رو به اونجا بردن. این دست‌نوشته‌های یونان و روم باستان توجه متفکران ایتالیایی رو به خودش جلب کرد. دست‌نوشته‌هایی که محتوی آموزه‌هایی بودند که در اون انسان رو نه به دید بنده‌ای مطیع بلکه به دید موجودی ارزشمند و صاحب اختیار سرنوشت خودش نگاه می‌کردند. موجودی توانمند، عامل و به ذات ارزشمند. توسعه تجارت و رونق اقتصادی و رشد ثروت هم در این دوران یکی دیگر از عواملی بود که زمینه را برای شکوفایی فرهنگی و فکری آماده کرد. در دوره رنسانس افراد ثروتمند به دنبال احیای میراث باستانی خودشون از متفکران نواندیش حمایت می‌کردند. کلیسای کاتولیک که نفوذ و قدرت قابل توجهی در اون زمان داشت، در مقابل این متفکران قرار گرفت. متفکرانی که به دنبال آزادی و استقلال فکری برای پیدا کردن پاسخ‌های عقلانی به پرسش‌های فلسفی و دینی خودشون فارغ از قید و بندها و چارچوب‌های تعریف شده به وسیله کلیسا بودند. این تمایل به احیای آموزه‌های گذشته همراه با انگیزه مبارزه با اقتدار کلیسای کاتولیک مسیر رو برای گسترش جنبش اومانیستی در اروپای اون دوران هموار کرد. از شخصیت‌های برجسته و تاثیرگذار بر روی جنبش اومانیستی در عصر رنسانس میشه از افرادی که در ادامه معرفی میکنم نام برد. پترارک، شاعر و متفکر ایتالیایی که به عنوان پدر اومانیسم هم شناخته میشه. اون با مطالعه آثار کلاسیک یونان و روم علاقه به فرهنگ و ادبیات باستانی رو در بین مردم ایتالیایی احیا کرد. بوکاچیو، نویسنده و شاعر ایتالیایی که در نوشته‌هاش درباره ارزش‌های اومانیستی مثل لذت، فردگرایی و عقلگرایی صحبت میکرد. لئوناردو برونی، مورخ و فیلسوف ایتالیایی که به عنوان یکی از بنیانگذاران فلسفه تاریخ مدرن شناخته میشه، در آثارش در مورد ایده‌های اومانیستی مثل پیشرفت و قدرت عقل انسان صحبت میکرد. نیکولو ماکیاولی، فیلسوف و سیاستمدار ایتالیایی که در آثارش به بررسی ماهیت قدرت و سیاست در دنیای واقعی پرداخته. توماس مور، فیلسوف، نویسنده و سیاستمدار انگلیسی که به خاطر رمان اوتوپیاش مشهوره، در این رمان به ترسیم جامعه آرمانی پرداخته که بر اساس اصول اومانیستی مثل برابری، عدالت و آزادی بنا شده. اراسموس روتردامی، فیلسوف الهیدان و محقق هلندی که به خاطر نقد کلیسا و ترویج ایده‌های اومانیستی مشهوره، در آثارش بر اهمیت آموزش، خرد و مدارا تاکید داره. ویلیام شکسپیر، نمایشنامه نویس و شاعر انگلیسی، در آثارش به کاوش در ماهیت انسان، عشق، مرگ و قدرت پرداخته. گالیله، دانشمند، فیزیکدان و منجم ایتالیایی که به خاطر اکتشافاتش در زمینه نجوم و فیزیک مشهوره، با استفاده از تلسکوپ شواهدی رو پیدا میکنه که نظریه بطلمیوسی رو مبنی بر این که زمین در مرکز جهان قرار داره رو زیر سوال میبره. در ادامه با من همراه بشید تا درباره دستاوردهایی که جنبش اومانیسم در عصر رنسانس داشت صحبت کنیم. گسترش تفکر انتقادی، افزایش روحیه و جرأت پرسشگری در به چالش کشیدن باورهای سنتی، طرح ایده‌های نو، ارائه ایده‌های نو با الهام از اندیشه‌های باستانی، صحبت از مفاهیم انسانی، صحبت درباره موضوعات و مفاهیم انسانی مثل عشق و مرگ در آثار ادبی و هنری، احیای میراث باستانی، احیای ادبیات و تفکر یونان و روم باستان. در مجموع این رو میشه گفت که اومانیسم در عصر رنسانس نقش اساسی در تحول اندیشه و فرهنگ اروپا بازی کرد. این جنبش با صحبت از ارزش انسان و عقل و خرد زمینه رو برای شکوفایی علم، فلسفه و هنر و ادبیات فراهم آورد و راه رو برای گذار از قرون وسطا به دوران روشنگری هموار کرد. اومانیسم در عصر روشنگری در حدود قرن 18 به واسطه جنبش روشنگری در اروپا، اومانیسم فراتر از مقوله دین و ادبیات به جنبشی فلسفی تبدیل شد که در اون با تکیه به ارزش‌ها و توانایی‌های انسان رو در مرکز هستی قرار داد. در این دوران بود که ذهن به عنوان وسیله‌ای برای درک جهان جایگزین متون دینی و الهی شد. مرجعیت الهی به مرجعیت انسانی و ارزش‌های الهی کم کم جای خودشون رو به ارزش‌های انسانگرایانه دادن. از مفاهیم کلیدی اومانیسم در عصر روشنگری میشه از این موارد نام برد. عقلگرایی، متفکران و اندیشمندان روشنگری معتقد بودند که عقل قدرتمندترین ابزار انسانه برای درک جهان و حل مشکلاتش. تجربه گرایی، تاکید بر این که تجربه حسی منبع اصلی دانشه. طبیعت منبع حکمت و الهام، نگاه به طبیعت به عنوان منبع حکمت و الهام با این فرض که انسان بخشی از دنیای طبیعیه و در تعامل مستقیم با اونه.
آموزش و پرورش تضمین کننده پیشرفت جامعه. باور به این موضوع که انسان از راه آموزش و پرورش در کنار اصلاحات اجتماعی میتونه به جامعه عادلانه‌تر و سعادتمندتر برسه. در نتیجه این باور میشه با افزایش دسترسی به دانش در سطح عمومی امکان پیشرفت رو برای جامعه فراهم کرد. فردگرایی، تاکید بر روی ارزش و کرامت فردی با این اعتقاد که هر فرد دارای حقوق و آزادی‌های ذاتیه و باید حق تعیین سرنوشت خودش رو داشته باشه. آزادی فکر و بیان به شکل مخالفت با تبعیض ایدئولوژیک و اعتقاد به اینکه هر کس باید حق آزادی بیان، ایده‌ها و اندیشه‌های خودش رو بدون هر شکلی از تهدید و محدودیت داشته باشه. دفاع از تنوع فکری در جامعه، احترام و مدارا نسبت به باورها و عقاید مختلف با باور به اینکه تنوع فکری برای رشد و پیشرفت جامعه فاکتوری ضروری و اساسی. در ادامه در مورد بعضی از تأثیرات تفکر اومانیسم در عصر روشنگری صحبت می‌کنیم. از تأثیرات اومانیسم در این دوره میشه از تحولات عمیق سیاسی، اجتماعی و فرهنگی در عرصه جهانی که دنیای بعد از خودشون رو به شکل عمیقی متحول کردن نام برد. تحولاتی مثل انقلاب آمریکا و فرانسه، انقلاب‌هایی که ایده اصلی اونها آزادی، برابری و حاکمیت مردم بود. رشد علم و دانش که بر پایه تاکید بر روی عقل و تجربه در این دوران به وجود اومد. توسعه مفاهیمی مثل حقوق بشر که ریشه در ارزشمندی انسان و ایده‌هایی مثل کرامت و برابری داشت و همچنین تغییرات اساسی در فرهنگ و سیستم آموزش مثل گسترش سواد و افزایش آزادی بیان. از متفکران عصر روشنگری که پرچمدار اومانیسم بودند میشه از این افراد نام برد. جان لاک، فیلسوف انگلیسی که به خاطر نظریه‌هاش در مورد قرارداد اجتماعی، حقوق طبیعی و فلسفه ذهن مشهوره، بر اهمیت آزادی فردی، مدارا و حکومت مبتنی بر رضایت مردم تاکید داشت. ولتر، نویسنده، فیلسوف و مورخ فرانسوی که به خاطر نقدهای مذهبی، ترویج آزادی بیان و دفاع از حقوق بشر شهرت داره، از عقل و خرد به عنوان ابزارهایی برای مبارزه با جهل و خرافه نام برد. ژان ژاک روسو، فیلسوف، نویسنده و نظریه پرداز سیاسی فرانسوی که به خاطر نظریه‌هاش در مورد قرارداد اجتماعی، اراده عمومی و آموزش مشهوره، بر اهمیت برابری، عدالت و آزادی در جامعه تاکید می‌کرد. امانوئل کانت، فیلسوف آلمانی که به خاطر نظریه‌هاش در مورد معرفت شناسی، اخلاق و زیبایی شناسی مشهوره، بر اهمیت استقلال عقل، اخلاق وظیفه‌گرا و زیبایی شناسی مبتنی بر حکم عقل تاکید داشت. ماری ولسونکرافت، نویسنده، فیلسوف و فمینیست انگلیسی که به خاطر دفاع از حقوق زنان و نقد جامعه مردسالار مشهوره، در آثارش بر اهمیت برابری جنسی، آموزشی و مشارکت زنان در زندگی عمومی تاکید داشت. توماس جفرسون، سیاستمدار، نویسنده و یکی از بنیانگذاران ایالات متحده آمریکا که به خاطر اعلامیه استقلال و دفاع از آزادی‌های فردی مشهوره، بر اهمیت خودآگاهی، حقوق طبیعی و حکومت مبتنی بر رضایت مردم تاکید داشت. بنجامین فرانکلین، سیاستمدار، نویسنده، دانشمند و یکی از بنیانگذاران دیگه ایالات متحده آمریکا، بر اهمیت عقل، خرد و تجربه تاکید داشت. دنیس دیدرو، فیلسوف، نویسنده و ویراستار فرانسوی، در آثارش از عقل و خرد برای نقد مذهب، ترویج علم و دفاع از آزادی بیان استفاده می‌کرد. دیوید هیوم، فیلسوف اسکاتلندی که به خاطر نظریه‌هاش در مورد معرفت شناسی، اخلاق و فلسفه دین مشهوره، در آثارش بر اهمیت تجربه، عادت و شک‌گرایی تاکید داشت. در ادامه این ویدیو همراه با هم نگاهی می‌کنیم به تحولات اومانیسم در قرن 20. اومانیسم در این دوران درگیر با تحولات و چالش‌های زیادی بود. از ظهور مکاتب فکری نو در بستر ایدئال‌های اومانیستی تا ظهور متفکرانی که با نگاهی نقادانه به آموزه‌های سنتی به بازتعریف مفاهیمی مثل انسان، عقل، آزادی و عدالت پرداختند و تلاش کردند تا این مکتب فلسفی رو با شرایط چالش‌های دنیای مدرن سازگار کنند. مکاتب فکری نوظهور اومانیستی. فلسفه اگزیستانسیالیسم، این گفتمان اومانیستی که بر روی مسئولیت فردی، آزادی و جستجوی معنا در زندگی تمرکز داره، بر این باوره که هیچ معنا و غایت از پیش تعیین شده‌ای برای زندگی وجود نداره و هر انسانی مسئوله که معنا و ارزش‌های خودش رو خودش خلق کنه. از مفاهیم کلیدی این مکتب میشه از این موارد نام برد: تقدم وجود بر ماهیت، به این معنا که انسان در ابتدا وجود داره و بعد در طول زندگی با انتخاب‌ها و اعمالی که انجام میده ماهیت خودش رو تعریف میکنه. یعنی ماهیت ما چیزی از قبل تعیین شده نیست و به دست خودمونه که شکل میگیره. آزادی مطلق و مسئولیت فردی. انسان موجودی آزاد با توانایی انتخاب و مسئول در قبال انتخابی که انجام میده. معنا، هیچ معنایی از پیش تعیین شده‌ای برای زندگی وجود نداره و هر فرد باید معنای خودش رو از طریق انتخاب‌ها، ارزش‌ها و عملی که انجام میده خلق کنه. ارزش‌ها مطلق نیستن و به وسیله انسان‌ها خلق میشن. در نتیجه انسان باید ارزش‌های خودش رو انتخاب و تعریف کنه
و در جهت تحقق و عمل به اونها زندگی کنه. اصالت به معنای زندگی انسان منطبق با ارزش‌ها و باورهای خودش به شکل صادق بودن با خود و عمل به اون چه که میدونه درسته. فلسفه پراگماتیسم فلسفه‌ایه که به روی نقش تجربه در شکلگیری دانش، باورها و ارزش‌ها تاکید داره. بر اساس دیدگاه این مکتب فلسفی، ایده‌ها و مفاهیم از راه تعامل انسان با دنیای اطرافشه که به وجود میاد و از راه تجربه میتونن مورد آزمایش و ارزیابی قرار بگیرن. از مفاهیم کلیدی در فلسفه پراگماتیسم میشه از این موارد نام برد: تجربه گرایی. پراگماتیسم به روی تجربه به عنوان منبع اصلی دانش تاکید میکنه. فایده گرایی. در این مکتب باور بر اینه که ارزش‌ها، ایده‌ها و مفاهیم بر اساس فایده و کارایی اونها در حل مشکلات و بهبود زندگی انسانه که میتونه سنجیده و اندازه‌گیری بشه. انعطاف پذیری. پراگماتیسم ایده‌ها و مفاهیم رو مطلق نمیدونه و باور داره که اونها رو باید بر اساس تجربه بازنگری و اصلاح کرد. مکتب انسانگرایی مارکسیستی. این جریان فکری باور به محوریت انسان و آزادی و شکوفایی اون در جامعه داره. ذکر این نکته هم مهمه که بدونیم این دیدگاه در تضاد با بعضی از تفاسیر سنتی مارکسیسمه که انسان رو صرفاً محصولی از شرایط مادی و اقتصادی میدونه و نقش آگاهی و کنشگری انسان رو در تعیین سرنوشت خودش نادیده میگیره. از نکات کلیدی در دیدگاه انسانگرایی مارکسیستی میشه از این موارد نام برد: انسان موجودی اجتماعی، به این معنا که انسان نقش و هویت خودش رو در تعامل با انسان‌های دیگه و با دنیای اطرافش که شکل میده. انسان دارای اراده آزاد. انسان قدرت انتخاب داره و توانایی این رو داره که سرنوشت خودش رو رقم بزنه. نوآوری و خلاقیت. انسان موجودی خلاق که توان خلق ایده‌های جدید و حل مشکلاتش رو به روش‌های نوآورانه داره. انسان به دنبال عدالت و برابری. انسان‌ها همگی خواهان جامعه‌ای برابر و عادلانه هستند. حق آزادی و رفاه. همه انسان‌ها حق آزادانه زندگی کردن رو دارن و همگی حق دارن که در زندگیشون از رفاه برخوردار باشن. همچنین انسانگرایی مارکسیستی این موضوع رو مطرح میکنه که ساختارهای اجتماعی و اقتصادی باید در خدمت انسان باشن و نه بالعکس. در واقع این دیدگاه این قضیه رو مطرح میکنه که تغییر و تحول اجتماعی برای ایجاد جامعه‌ای عادلانه و انسانی امری ضروری. پرسونالیسم فلسفه‌ایه که باور به ارزش و کرامت ذاتی هر انسان داره. این فلسفه مطرح میکنه که هر انسان موجودی منحصر به فرد با ارزش ذاتی مستقل از هر چیز و یا هر انسان دیگه‌ای. از مفاهیم کلیدی در این فلسفه میشه از این موارد نام برد: ارزش ذاتی. هر انسان صرف نظر از نژاد، جنسیت، مذهب و طبقه اجتماعی و یا هر ویژگی دیگه‌ای ارزشمند و محترمه. منحصر به فرد بودن. هر انسانی دارای ویژگی‌ها، تجربیات و دیدگاه‌های منحصر به فردیه که اون رو از بقیه متمایز میکنه. آزادی. انسان آزاده تا انتخاب کنه که چطور زندگی خودش رو بسازه و سرنوشت خودش رو رقم بزنه. مسئولیت. انسان مسئول اعمال و انتخاب‌هاشه و باید نسبت به انسان‌های دیگه در قبال عملی که انجام میده پاسخگو باشه. رشد شخصی. هر فرد باید تلاش کنه تا به عنوان یک انسان به طور کامل رشد کنه و توانایی‌های خودش رو به حد اکثر ممکن برسونه. روابط. داشتن روابط معنادار با دیگران برای انسان امری ضروری. عدالت اجتماعی. جامعه باید طوری سازماندهی بشه که حقوق و فرصت‌های برابر برای همه افراد در اون فراهم باشه. اومانیسم سفری در گذر زمان و اندیشه. در این ویدیو با هم همراه شدیم و تاریخچه مختصری از اومانیسم رو تعریف کردیم و دیدیم که اومانیسم چطور در مقابل جذب‌اندیشی و خرافه پرستی از ابزار عقل و خرد استفاده کرد و چطور انسان رو در مرکز هستی قرار داد و در مورد ارزش‌هایی مثل کرامت انسانی، برابری، عدالت و آزادی صحبت کرد. اما مثل هر اندیشه دیگه‌ای اومانیسم هم از نقد و چالش به دور نبوده. منتقدان اومانیسم رو به تمرکز بیش از حد به فردگرایی، انکار معنویت و بی‌توجهی به ساختارهای اجتماعی نابرابر متهم میکنن. با وجود این نقدها، اومانیسم تا به امروز همچنان به عنوان یکی از جریان‌های فکری مهم در جهان به حیات خودش ادامه میده. امیدوارم که مطالب این ویدیو براتون جالب بوده باشه. به امید دیدار در ویدیوهای بعدی.